بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. کویک اکسس تول بار و تب و فایلش خواندیم. بعد از گفتیم تبای مثل هوم و ویو رو باز بعدن کار میکنیم. مثلا داخل تب هوم ما شما که میبینیم قبلا هم گفتیم که اینا رو با نام گروپ یاد میکنن. در اینجا میبینیم که هر کدومش گروپ و گروپ تایتل ها داریم. پس اگه ما شما حساب کنیم مثلا تقریبا 5 گروپ در هوم داریم، همین رقم 3 گروپ دیگه هم در ویو داریم. خب این رقمی ما شما هم گروپ پیش میریم. امکان داره مثلا 2 گروپ یا 3 گروپ شده در یک ویدیو کار کنیم مطابقش در دیگه ویدیو. خب مثلا ما میخوایم یک متن از اینجا به اینجا انتقال کنیم. اول خود انتخاب میکنین. برای انتخابش یا از ماوس استفاده بکنین یا کنترل A را فشار میتین یا یک شارتکت دیگه هم داره Alt H و S A را که فشار بتین همون کارو میکنه. اگه هیچ کس از استفاده نمیکنه چون شارتکت آسان ترش است کنترل A و یا که سلکت آل کلیک میکنین انتخاب میکنین. مثلا ما این متن میخوایم از اینجا به اونجا انتقال کنیم، از این صفحه به این صفحه انتقال کنیم. اگر اصلش انتقال میکنیم برای چی میگیم کات یا کنترل X. در دیگه صفحه رفته میگیم پیست یا کنترل V. این رو پیست میکنیم اصلش انتقال شد. اما میگفتیم نه ما این رو موو نمیخوایم، ما این رو کپی میخوایم. باز درست برش که کنترل C رو فشار میدیم یا بالای کپی کلیک میکنیم. بعد باز اینجا میایم برش کنترل V یا پیست کلیک میکنیم. بعد اون رو ضرور نیست که لیست باز کنیم. اگه بالا هم کلیک کنیم دایرکتلی رو پیست میکنیم. دوباره کلیک کنیم خب دوباره پیست میشه ماندار. پس با واسطه کپی اصلش موو نمیشه و با واسطه کات اصلش موو میشه. داخل پیست باز یک چیز دیگه هم داریم به نام بخش پیست اسپیشال. یک نوشته رو اینجا نوشته میکنم، بعدا یک کمک اورا چیزا میتیم ادیت هم دیزاین هم برش میتیم. مثلا میگم کلمه احمدزای یک ذره سایزش میگم در خانه مثلا 28 بساز، بولدش هم بساز، اندرلاینش هم میگیریم داشته باشه، رد کلر هم داشته باشه. خب همین رقم فرمت داره. میره کپی میکنم. زمانی رو ما پیست میکنیم در بخش پیست اسپیشال از ما پرسان میکنه که چی رقم میخوای پیست کنیم. اگر بریزی بگیم که unformatted یعنی بدون فرمت اوکی میکنیم، بدون از فرمتینگ یعنی فقط تکست پلین تکست پیست میکنه. اگر برش بگیم نه فرمتد باشه یعنی امروی دیزاینش کلی چیزش باشه، باز میگیم ریچ تکست فرمت یعنی امروی کل فرمت همه چیزش. یا میتونیم برش بگیم نه به شکل عکس میره بر ما پیست کنیم. باز برش چی میگم پیکچر اوکی میکنیم میره به شکل عکس پیست میکنه. مثلا یک تصویر از الده دیگه نوشته چیزی نمیشه، مثل یک عکس خورده کلان که میسازن در حقیقت مثل یک تصویری پروسس میشه. یا که میتونیم ما شما برش بگوییم که نه بر ما میره به شکل وردپد داکومنت من حیث یک صفحه جداگانه پیستش کنیم. یعنی اون کلمه احمدزای پیست بکنه اما وقتی سرش کلیک میکنیم یک صفحه جداگانه بخی واز شه من حیث یک داکومنت بخی جدا. زمان اوکی میکنیم مثلا من حیث یک داکومنت پیست شد. هر وقت سرش دبل کلیک میکنیم در حقیقت یک داکومنت بخی جدا باز میشه. در اونجا میتونیم علیحده کار کنیم. خب باز اینجا سعی کنین با این سیستم یک پرابلم داره. یکی که مثلا ما اینجا چیز متن اضافه میکنیم، مثلا 4 سطر یا 3 سطر دیگه متن اضافه کردیم که جمعاً 4 سطر شد. در اینجا که هست این رقمی 4 سطر کامل نشان میده. یعنی مطلب اگر اونجا 10 سطر باشه اینجا هم 10 سطر میایه. یعنی مثل اینکه در اینجا تایپ کرده باشه من بخاطر جای میگیره، در حالی که خب داکومنت میمونه مثل اتاق در بدرو وارو باشه، یک لینک وارو باید داشته باشه که فقط کلیک کنیم صفحه دیگه باشه اونجا هر چی کار کردیم اینجا دوباره هم لینکش باشه، نه که خاطر مثلا زیاد بخاطر که اگر هدف ما از گرفتن جای باشه خب در اینجا دایرکتلی میتونیم تایپ کنیم. باز برای چی میکنیم؟ زمانی رو ما پیست میکنیم اینی آپشن هم کدشان میکنیم. وردپد داکومنت خو میگیریم اما میگیم دیسپلی از آیکون، یعنی به شکل تکست نه به شکل آیکون به هم داکومنت ما. اگه به شکل آیکون پروگرام ورد یا داکومنت آمد، اگه سر از کلیک کنیم اون گپ بیشتر از داکومنت جدا واز میشه. خب ویژگی از است که اینجا خدا کنه 20 ورق یا 30 ورق 50 ورق دو دیتا داشته باشه، اما در اونجا فقط صرف من حیثم یک لوگو سیو میشه یعنی جای اضافه نمیگیره. اما در اینجا بازی رقم بوده که هر چی در اونجا نوشته میگین و اتومات اینجا انتقال میکرد. در اونجا یک آپشن دیگه هم داریم به نام پیست و پیست لینک. مثلا برنامه اکسل باز میکنیم یک برنامه دیگه از اونجا یک متن رو میخوایم اینجا بریم. مثلا ما یک جدول انتخاب کردیم، اسد نوشتیم، کنترل این طرف فشار میتیم که فیل اوت بکنه، یک بوردرز میگیریم بولد و ایرا اینتگرنگ هم میتیم. خب ایرا سیو میکنم میگم در داکومنت هم نه در دسکتاپ سیوش میکنیم بنام بکن. خب ایرا کپی میگیرم، کپی میگم میبریمش در برنامه وردپد. سکند در برنامه وردپد زمانی رو ما پیست میکنیم ایرا با 2 رقم میتونیم پیست کنیم، یکی پیست یکی پیست لینک. خب حتما کپی نشده. خب میایم اینجا در برنامه وردپد میگیم پیست و پیست لینک داره. پیست به شکل ساده ان لینک تیر پیست میکنه بدون از اینکه مرتبط به اصلیش نمی باشه. خلاصه اگه دومیش انتخاب کنیم پیست لینک معلوم داره که به شکل
ارتباطی، یعنی با اصلش مرتبط می باشه، ارتباط می داشته باشه. مثلا اگر ما بریم در اصل فایل که اینجا باشه یک تغییرات رو بریم، حال توقع داریم که در این تغییرات به خاطر که لینک هست اما هیچ نداره اون تغییرات، اما ارتباطه. مثلا اگر ما بریم بک‌گراند زیر تغییر بدم آبی بسازم یا نوشتایش زرد بسازم یا تغییرات های ایتالیک بسازم یا تا خود نوشتایش بخواد چنج کنیم، مثلا صدف به جای اسد، مثلا هر تغییراتی که من اینجا خلاص آوردم اون تغییرات اینجا هم اتومات وضع شد، داری که در بالاش اصلا تغییرات نامد. پس میتونیم یک متن از جای دیگه که وقتی کپی میکنیم به شکل لینک یا ان لینک هم رو چی کنیم، پیست کنیم. خب این بخش کلیپ بورد. کاتگوری دومش از به نام فونت. در کاتگوری فونت ما شما چی داریم؟ سعی کنین بخش اول ما شما اینجا داریم به نام فونت یا نوعیت‌های خط. زمانی که ما شما هر کدوم از تغییرات ها رو اپلای میکنیم باید انتخاب باشه. مثلا بعضی کسایی که شاگردایی که جدید هستن مثلا وقتی که میان مثلا کلیک میکنن میگن نوشته کلان میشه، نه چیز بولد میشه. چرا؟ کوچ چیزی رو انتخاب نداره. چرا که همون چیزی که ما انتخاب میکنیم تنها تغییرات بالای عمو از میشه. اگه انتخاب از یک لغت باشه اون تغییرات بالای اون یک لغت میاد، اگه سنتنس باشه، اگه کامل پاراگراف باشه یا چند پاراگراف، خلاص نظر همون انتخابش. اگه بالای کل نوشته میخواست معلوم دار رو باید انتخاب کنه. اول من در بخش فونت مثلا اینجا میتونیم فونت های مختلف انتخاب بکنیم. با دیفالت اینجا این فونت که میبینیم این فونت دیفالتش است، اما اگه خواسته باشه میتونیم از اینجا هر فونت دیگه هم انتخاب بکنیم، هر فونت که خواسته باشه. نوعیت‌های خط است در کل. چقدر خطایی که با دیفالت در ویندوز اینستال است، بعداً باز برای خود بعضی فونت های نستعلیق و بسیار فونت های دیگر چی میکنن، دانلود هم میکنن. بعضی فونت ها خب باز بخی سمبولیک است، اصلا سمبول ها هستن. خب ما از کلیک کردن بالای از اینا یکی از فونت ها رو میتونیم ما شما چی کنیم، انتخاب بکنیم. خب سعی کنین بعد از او اگر ما بخوایم دیگه فونت ها رو هم دانلود بکنیم یا در لیست فونت های عمومی بریم، مثلا در ویندوز یعنی در جایی که ما شما فونت اینستال داریم، باز اینجا میریم مور فونتس. اول خب برای شما لیست از فونت های عمومی که در ویندوز اینستال است، همین فونت هایی که ما داریم به نشان میده. کل از این فونت ها با دیفالت اینستال شده. دیگه فونت که بخوایم مور فونتس مثلا کلیک میکنیم از داخل اپستور، بعضی فونت های دیگه رو میتونیم دانلود بکنیم به حساب فارسی یا بعضی زبان های دیگه. مخصوصا فونت که زمان دانلود میشه باز اون فونت ها رو اونجا نشان میده. کسایی که در مطبع کار میکنن یا بخش کورل را یا بخش مثلا چاپ لوحه یا پا کار میکنن، باز اونها کوشش میکنن فونت های زیاد برای خود دانلود بکنن، بخاطر که برنامه اقسام خطایی که میخوان نوشته بکنن اینجا برای فونت نیاز است. خب بعد از این بخش فونت اگه بخوایم این کارو با کیبورد هم میتونیم Alt H و F1 از زمانی که ما شما فشار میتیم Alt H F1 بعداً کده کیبورد البته کده ایرو کیست سلکت میکنیم که ما کدام فونت میخوایم از لیست ها. مثلا اگه ما برش بگیم که من ایریل بلک کار دارم انتر میکنم، تکست ما ایریل بلک میشه، یعنی با کیبورد هم میتونیم کار کنیم. بخش پهلوی ما شما سایز داریم. هر سه از کمان کار سایز انجام میده. این یک درجه خورده کلان میسازه، اینا باز بر اساس درجه عمومی میتونیم ما شما مشخص کنیم. اندازه نوشته ما با دیفالت که هست در هر برنامه فرق میکنه. در خود برنامه وردپد سایز 11 است، اما این نوشته 12 است چون زیر از ورد آورده بودیم و این فونت بر اساس ورد اومده. مثلا اگه برنامه وردپد رو باز کنیم با دیفالت هست، این میبینین این فونت دیفالتش این در فسیک شروع میشه کلیبری، اصلا فونت دیفالتش است و سایز دیفالت 11 است. خب چون ما این متن از ورد آوردیم این فونت ورد که خودش آورده آپتوس و سایزش هم 12 است، اما دیفالت خود وردپد رو رقم 11 است. نوشته رو انتخاب میکنیم، با این گفتم یک درجه کلان میشه اینکریز سایز یا پس دوباره میگیم دیکریز. شارتکتش هست کنترل شیفت علامت بزرگ ریاضی یا علامت کوچک ریاضی. هدف ما از این دو ساین است، علامت کوچک علامت بزرگ. کنترل شیفت با یکش که بگیریم متن خرد میسازه، با دیگهش علامت کوچک متن کوچک میسازه، علامت بزرگ متن کلان میسازه. خب گفتیم استانداردش هم 11 است. اگر خواسته باشیم از اینجا کار نکنیم میتونیم مشمو اینجا بیم. اینجا سایز از 8 شروع میشه کوچکترین و تا 72 کلانترین سایز ادامه داره. کلیک میکنیم اون سایز اپلای میشه. در این وسط بعض سایزها رو میبینیم کل سایزها رو نداره، مثلا ببینید در بین مثلا 12 و 14 13 نیست، یا مثلا در بین 20 و 22 مثلا 21 نیست. بعض سایزها رو نشان نمیده، باز میتونیم نوشته کنیم مثلا براش بگیم که مثلا من سایز 13 رو نشان نمیده 13 رو کار دارم سایز 13 میشه. یا بعضی سایزایی که در لیست نیست، مثلا تا مثال 8 شروع شده اما سایز از این با اینتر کار دارم، یک کار دارم، 2 3 4 5 کار دارم، مثلا 5 کار دارم، اینتر میکنم سایزش میشه 5. یعنی اون کوچکترینش در لیست 8 است، اما شما میتونید از 8 پایین هم نوشته کنید. حد اکثر اگه بخوایم کلان نوشته کنیم، کلانتر هم از این میشه از 72 1638 از این به بالا نوشته نمیتونیم، برعکس رو میگفتم. هر عددی که نوشته بکنید یعنی سایز کلانترینش همین هست، کوچکترینش از 1 شروع میشه کلانترین تا 1638. اما در خود لیست باز 1 و 2 نداره، از 8 شروع میشه تا 72. خب ما فعلا انتخاب میکنم 11 که با دیفالت داره.
بعد از این ما شما چی داریم؟ بعد از سایز، اگر ما بخوایم که خود سایز رو گفتم کنترل علامت بزرگ کوچک ریاضی داره، Alt H S1 مثلا 35 انتر میکنیم، نوشته ما 35 میشه بدون اینکه از ماوس استفاده کنیم. اما آسان‌تر شارتکت های کنترل شیفت علامت کوچک بزرگ ریاضی هست. خب بعد از این ما شما افکت ها داریم، مثلا برایش میگم که نوشته ما رو به ما کم ضخیم تر بساز، میگیریم بولد، شارتکتش از کنترل بی. یا داریم ایتالیک، متن کج میسازه، مثل ایتالیان تکست معمولا تو نوشته میشه، کنترل آی شارتکتش است. یا اندرلاین داریم، ده پایینش یک سطر نشان بده، شارتکتش کنترل یو. یا یک چیز دیگه داریم مشابه نام استریت ترو، این درویش یک خط اپلای میکنه، این درویش در خط از لحاظ استایل برای متن ما شما یک استریت ترو یک خط میره. این باز شارتکت بلتن نداره، اما میتونیم از Alt H X استفاده کنیم. بعد از ویدیو دیگه چی کار میکنه؟ سوپراسکریپت، سابسکریپت. مثلا ما شما کدام وقت نوشته میکنیم، بعضی از مثلا داریم مثلا شکل توان یا طاقت چیزی نوشته میکنیم، یا یگان وقت نوشته میکنیم مثلا فرمولا با نوشته میکنیم مثلا H2O، یا یگان وقت نوشته میکنیم first second third. یگان وقت مثلا این چیزا رو کار داریم، مثلا من انتخاب میکنیم، میرم میگیم کلیک میکنیم سوپراسکریپت، شکل توان یا طاقت رو بالا میبره. یا یگان وقت فرمولا که مثلا نوشته میشه رقم H2O، یا first second third که نوشته میکنیم معمولا این رقم first در بالا نوشته میشه، second third مثلا، یا الله جل جلاله جیمه که بالا میبریم وقت نوشتن. اینا کلشون به واسطه امیا میشن. اگه بخوایم با شارتکت کیبورد کار کنیم، شارتکتش هست کنترل مساوی یا مثبت. مساوی مثبت هر دویشون در یک کلید هست، از اون خاطر میگم مساوی یا مثبت. کنترل اگه ما شما بالای مساوی فشار میتیم میره میشه سابسکریپت، اما که شیفت بگیریم کنترل شیفت مثبت بازی رو بر ما چیز میسازه سوپراسکریپت. اما اگه شیفت ایلا کنیم این کار سابسکریپت انجام میده. اگر اینجا ما شما فونت کلر داریم، رنگ نوشته های ما کدام رنگ باید باشه، اتوماتیکش بلک هست و رنگ های مختلف دیگر هم میتونیم انتخاب کنیم. میتونیم بریم بخش مور کلرز، از این رنگ ها انتخاب کنیم، رنگ های بیشتر، یا میتونیم رنگ ها رو تو ترکیب کنیم به شکل کاستوم خود ما بیایم، یا با اساس درجه براش بگیم که من یک رنگ کار دارم که در کل مثلا رنگ های ما شما سه رنگ تشکیل میشه. این چیز رنگ هایی که میبینید RGB برشان میگه رد گرین بلو، یعنی ترکیبات از این رنگ هاست. شما وقتی مثلا رنگ مثلا زرد کار دارین یا نارنجی کار دارین، اصلا نارنجی وجود نداره، مثلا دو رنگ میکس میکنه، سرخ میاره زرد میاره، مقدار مخصوص میکس میکنه. ما میتونیم واسه درجه هم تو برش بگیم مثلا من یک رنگ کار دارم مثلا 55 درجه دو رد استفاده شه، 100 درجه گرین باشه، 100 درجه هم دو بلو باشه. این یک رنگ تشکیل داد. هم کارت رو میتونستیم مثلا بر اساس درجه ای کار نکنیم، از این قسمتی رو موو کنیم. مثلا این یک رنگ کار دارم، این یک رنگ و او رنگ چقدر لایت باشه چقدر دارک باشه تعیینش میکنیم، درجهش خودش اساین میکنه. بعد میگیم add to custom colors. اگر 3-4 دونه رنگ دیگه رو میخواین اساین کنین، باز دیگه خانه یک انتخاب میکنین، باز یک رنگ دیگه اساین میکنین. بعد custom colors زمانی که اوکی میکنین در اینجا سعی کنین دو رنگ دیگه در بخش custom color داره. میتونیم از غیر از این رنگ ها بریم از رنگای custom color که دیزاین کردیم از اونها هم استفاده بکنیم، یا ایشه. اما دیفالت کلرش اینجوری میشه، اتوماتیک میباشه. اتوماتیک تا بلک فرق میکنه. اتوماتیک بهمونه که یعنی نظر به نوشته ها، نظر به بک‌گراند بازی خودش تغییر میده. یعنی هر زمان بک‌گراندش اگر سیاه شد باید نوشته باید سیاه باید نباشه، یعنی خود تغییر بده. دیگه ما شما چی داریم؟ هایلایتر داریم. هایلایتر مثلا شما دیده باشین در نوشته که مارکر هایلایتر داریم. از قسمت‌های کتاب اگه تو هایلایت میکنن، میتونین بین از هایلایتر استفاده کنین. یا دواخانه زیادتر از هایلایتر رو برای تاریخ‌های دوا استفاده میکنن. باز رنگ‌ها مونا میتونه مثلا اکسپایر شده باشه، رد کلر میگیرن. اگر وقتش زیاد مونده باشه 1 سال 2 سال رنگ سبز میگیرن، اگر کم مونده باشه رنگ زرد میگیرن. خب خلاصه این هایلایت به خاطر است. اگر میخواستیم پس هایلایتر از بین ببریم، میتونیم اینجا بریم برش بگیم نو کلر، همون قسمتی رو که انتخاب کردیم. شارتکت های از یام میره خمس. اگه بخوایم ما شما کار کنیم Alt H C2 رو که انتخاب میکنیم برای ما شما رو داخل کلر میره و میره خم Alt H که دوباره فشار میتیم هایلایتر است. خب با کیبورد بس مشخص میکنیم که کدام رنگ ما کار داریم، دایرکتلی رو اپلای میکنم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.